عرض سلام و ادب خدمت همه دانشپذیران آکادمی تحلیل آماری ایران و بینندگان کانال پژوهشی انالیسیس اکادمی تیوی. بنده محسن مرادی هستم به همراه خانم دکتر آیدا میرالماسی با یک آموزش دیگه در خدمتتون هستم. این آموزش در ادامه سلسله آموزش‌های 100 هوش مصنوعی دستیار پژوهشی است که از هفته پیش آغاز شده و قرار کمک بکنه به شما در راستای نوشتن مقالات، پژوهش‌های دانشگاهیتون، پژوهش‌های سازمانیتون. این بار هم مطمئنم از این هوش مصنوعی بسیار استقبال خواهید کرد. بریم ببینیم داستان از چه قراره. خب سلام مجدد به عزیزان. نکته اول اینه که برای استفاده از این هوش مصنوعی بسیار کاربردی باید فیلتر شکنتون روشن باشه. فیلتر شکن خودتون رو روشن میکنید، میایم توی صفحه گوگل مینویسیم Science OS. این هوش مصنوعی بسیار قدیمیه و مرتب رشد پیدا کرده، یعنی قبل از چت جی پی تی هم وجود داشته. من بازش میکنم. خب این فضای ساینس او اس هست. اگه از بالا نگاه بکنیم در نوار آدرس داریم میبینیم آدرس رو scienceos.ai. از بالا اگر بخوام توضیح بدم، بعد از این لوگو منوی هوم رو داریم که خب همین صفحه است که توضیح میدم. اگر وارد قسمت تولز بشیم، دو قسمت داره. یکی هوش AI که قرار هست چت بکنه در کل پایگاه ها در حوزه سوال شما، و دیگری چت کردن با یک فایل PDF هست که البته برای این منظور باید حتما خریداری بکنیم و از حالت پایه به ورژن پرو حرکت بکنیم. بنابراین ما با قسمت اول کار داریم. بخش قیمت گذاریه که پایین هم خواهیم دید و آموزش رو درباره ما که بیشتر توضیح میدم. این قسمت هم برای ثبت نامه که انجام میدیم. بنابراین مهمترین قسمت همین نوار پرسیدن سوال وسط هست که ما میتونیم سوالاتمون رو اینجا بپرسیم و خروجی نهایی رو از این بخش بگیریم که متفاوت هست با بقیه هوش‌های مصنوعی. من یه خورده میرم پایین. به دلیل اعتبار این هوش مصنوعی دانشگاه‌ها و مراکز علمی بسیاری باش همکاری دارن. اگر نگاه بکنید حتما یکی از دانشگاه‌های خودتون یا دانشگاه‌های مورد نظرتون رو این پایین خواهید دید که باش همکاری داره. یکم پایین‌تر در مورد ویژگی‌های ورژن فری و کارهایی که میتونه بکنه صحبت کرده که ما خودمون میریم سراغش. داریم اینجا در مورد پلن فری میبینیم که اجازه میده 4 سوال توی هر چت بپرسیم و شبکه‌های بسیار جذابی که مربوط به مرور بیبلیومتریک هستش رو ترسیم بکنیم. پلن‌های در واقع فردی و تیمی هم مشاهده میکنیم که پولی هستن، کاری باش نداریم. فقط ویژگیشون اینه که اجازه میده با PDF هم چت داشته باشی، با فایل های PDF. درباره ارزش های سازمانیش داره صحبت میکنه و در نهایت نحوه سوالاتی که شما باید بپرسید و نمونه و سمپل هایی رو اینجا برای ما گذاشته. برمیگردم به قسمتی که باید سوال مربوط همون پرسیده بشه. برای نتیجه خیلی ذوق دارم، ولی اولش باید ثبت نام بکنیم. خب اگه قبلا ثبت نام کردید از دکمه یا تب ساینین و اگر میخوایم ثبت نام بکنیم ترای ناو، من ترای ناو رو میزنم. صفحه برام باز میشه که اجازه میده لاگین کنم یا ساین اپ، به عبارت دیگه ثبت نام. ساین اپ رو میزنم.
هم میتونم با حساب گوگل و هم مایکروسافت و هم هر ایمیل دیگه ای رو بزنم. منتها فراموش نکنید که حتما باید تیک پذیرش قرارداد با این هوش مصنوعی رو بزنید. من با حساب گوگل هم میرم ثبت نام میکنم، ساین اپ رو میزنم و با حساب گوگل من ثبت نام انجام میشه. خب عزیزانم، اینم محیط هوش مصنوعی. این کنار داریم دستیار یا اسیستنت رو میبینید که 15 تا مسیج یا کوئری به ما اجازه میده. بعد کتابخونه خودمون رو داریم که سوالاتمون وقتی پرسیده میشه اونجا ذخیره میشه، فعلا خالیه. و چیزایی که فیوریت ما هست میتونیم ستاره دارش بکنیم و در این قسمت ظاهر بشه. از این پایین هم میتونیم از حسابمون خارج بشیم و در نهایت برمیگردم به اینجا. چون بار اول هست وارد این هوش شدیم، خودش یک نمونه سوالم پرسیده و داره به ما میگه چطور منابع بروز رو از ادبیات میکشه بیرون قرار میده، چطور از دل پی دی اف ها میتونه برامون سوالات مربوطه رو بپرسه و در نهایت چه مدل ها و خروجی هایی رو حاضر میکنه، چه جدول هایی رو برامون حاضر میکنه. اینا رو داریم میبینیم، ولی بهتره بریم انجام بدیم. من میرم پایین، در قسمت مسیج سوالم رو میپرسم، مینویسم مثلا how to write bibliometric studies. پرسیدم چطور من میتونم یه مطالعه بیبلیومتریک بنویسم. میرم روی سند رو میزنم، شروع میکنه از معروف ترین انتشارات دنیا و بهترین مقالات خروجی رو به ما میده. ممکن الان بگید خب این شبیه هوش‌های دیگه است. داره به من میگه که اگه میخوای یه کار بیبلیومتریک بنویسی، گام 1 مثلا بیا این کار رو بکن، گام 2، گام 3 چه فرقی داره؟ لطفا نگاه بکنید، چند تفاوت بزرگ وجود داره. نکته اول اینه که این هوش مصنوعی از معتبرترین ادبیات و جدیدترین اونها برای پاسخ به شما استفاده میکنه. مثلا گام اول میگه شما باید بیای اسکوپ یا اون محدوده تحقیق رو تعریف بکنی. منبع مقاله رو میبینیم 2024. بعد میگه داده ها باید جمع آوری بشه، معنیش یعنی چی؟ باز داریم میبینیم 2022. بعد تمیزسازی و به اصطلاح پیش پردازش داده ها، بعد آنالیزشون. هر کدوم از این بندها رو دارید میبینید که از مدرن ترین منابع، اگر روشون بریم منبع مربوطه رو داره نشون میده. خب این اولین تفاوتش. میرم پایین تر میبینم که در ادامه سوالی که من گفتم در قالب یک رویکرد طوفان مغزی سوالای مرتبط هم پرسیده. باز اینم توی خیلی از هوشا هستش. داره میپرسه که خدمت شما عرض بکنم یا بهتر بگم پیشنهاد میده که چه چیزایی مرتبط با سوالی که گفتیم بپرسیم. اما ماجرا اینجاست که وقتی شما دنبال مرور ادبیاتید، لیترچر ریویو هستید، دارید فصل 2 می نویسید، دارید اینترودکشن مقاله می نویسید، نیازمند این هستید که معتبرترین ادبیات رو به بهترین شکل بهتون ارائه بدن. اگر نگاه بکنیم پایین 2 تا دکمه مهم رو می بینیم، یا بهتر بگم 2 تب مهم رو می بینیم. sources که منابع رو به شما میده و network که میاد به کمک نرم افزار وایس ویور که ما تو کلاس های 160-70 نفره بیبلیومتریکمون، مرور کتاب سنجیمون ازشون استفاده میکنیم، این رو براتون ترسیم میکنه. نگاه بکنید. پس من سورسز رو میزنم و این شروع میکنه میگه این مقاله 2024 بود که این خط رو ازش در آوردم، اینه.
یه کار ریویوه، بعدی یک مقاله 2022 داریم میبینیم که نویسندش کیه، اطلاعاتش رو داریم میبینیم، بعدی و همچنین بهتون منابع دیگری رو معرفی میکنه از منابع روز دنیا و معتبر دنیا که هر کدوم رو میتونیم روش کلیک بکنیم و بگیم خب مثلا این مقاله واردش بشم ببینم ماجراش چیه. میبینیم که این مقاله یه چکیده‌ای داره، یه خلاصه‌ای به شکل هوش مصنوعی ازش ارائه میده، چند نفر بهش استناد کردن، نکات در واقع کلیدی مقاله هم میتونه ذکر بکنه. باز اینجا قسمت شبکه و سایتیشن هم میبینیم. من در آخر وارد اینم خواهم شد. دوباره من میتونم more sources رو ادامه بدم و منابع بیشتری رو ببینم در ادامه سوالی که پرسیدم. یعنی وقتی دنبال یک حوزه مطالعاتی هستید، یکی از بهترین ابزارهایی که خودم چند سال باش کار میکنم این ابزاره. مرتب بهتون بروزترین و معتبرترین منابع رو میده. اوکی، میگیم تا اینجا رو دریافت کردیم، باشه این منابع من باشه. حالا میرم پایین‌تر نگاه میکنم، میگم این منابع رو چیکارشون بکنم. میتونم کپی بکنم به همراه پاسخی که داده، میتونم ببرم تو قسمت ستاره دارها یا فیوریت، میتونم بگم نه من این پاسخی که داده رو قبول نمی کنم، میخوام دوباره برام تولید بکنه. اینا رو تو هوش‌های دیگه هم میبینیم. باز دارم میگم با این کیفیت خیرا، با این کیفیت به هیچ وجه. اما اصل ماجرا تو این عصای جادویی یا ران اکشنه که اینجا میبینیم. اگر این ران اکشن رو من بزنم، اون وقت گزینه هایی میاد که برای همه جذابه. چه گزینه ای؟ ترنسلیتور، Critical Review، Create Table و Create a Diagram. یعنی بشماریم 5 تا در حقیقت یا 4 تا عصای جادویی، حالا یه گزینه دیگه هم اضافه بر این 5 تا کار مهم رو داره انجام میده. یک، سورس مقالات رو به شما داده. حالا شما میگی من در اولین گام میخوام ترجمه بشه، این ترنسلیتور رو من میزنم. به چه زبانی؟ خب انگلیسیه، میتونه فارسی هم به من بده؟ بله، من مینویسم پرژن و ران رو میزنم ببینم تونسته. آره تونسته. یعنی همون پاسخی که بالا داده بود اومد برای من به فارسی ترجمه کرد. خب این یه بخش این عصاه. دیگه چی کار میتونه بکنه؟ دوباره عصا رو بزنم، نوشته شده Critical Review، یعنی میتواند یک مرور انتقادی انجام بده. فرض کنید شما راجع به یک حوزه‌ای دارید کار میکنید، نمیدونید چه نظراتی توسط صاحب نظران مخالف این بخش یا کسایی که در نهایت انتقاد دارن ارائه شده. الان من نوشتم میخوام یک مطالعه بیبلیومتریک انجام بدم، اما چه نقدهایی، چه موانعی، چه محدودیت‌هایی، چه نظرات تقابلی با این بحث وجود داره، من میخوام اونا رو ببینم. کریتیکال ریویو رو میزنم و بسیار جذاب برای من باز هم از منابع مشهور دنیا شروع میکنه نوشتن. به به. مثلا وان گفته که فرض کنید که توی بیبلیومتریک این مشکلات وجود داره. مثلا لین این رو گفته یا افراد دیگه، داریم میبینیم اینو فوق‌العاده است. برمیگردم اینجا، پس بعدیش چی شد؟ تونست برای من این بخش رو ادبیات معتبر رو بده، تونست برای من با عصای جادویی ترنسلیت بکنه، تونست برای من یک ریویو انتقادی انجام بده. اما من میخوام الان اینو ببرم تو پروپوزالم، میخوام ببرمش توی مقالم، یه تیبل میخوام از این
ادبیاتی که استخراج کردم که میخواد به عنوان چارچوب نظری من استفاده بشه. بنابراین از عصای سوم یا create a table استفاده میکنم، میزنمش و میگه که میخوای در واقع اینو به شکل یک جدول ارائه بدم، حالا ستونها رو چجوری از هم جدا کنم، نمیخواد اینا رو تغییر بذار رو همین enable باشه. ران رو میزنم. اتفاقی که میفته این کارا رو هر هوشی انجام نمیده ها، هر کسی هم اینا رو بهتون نمیگه. نگاه میکنم میبینم که برام جدول بندی کرده، داره میگه که خب شما بخش اولش رو که تفسیرش اینه، منبعش هم اینه، اینا رو میخواستی خودت جدول بندی بکنی، ولی داریم اینا رو میبینیم که انجام شده. خیلی خوشگل جدول بندی کرده و شما راحت میتونی کپی بکنی ببری توی اکسل یا ورد قرار بدی. اگه میخوای تعدادش بیشتر باشه باز میتونی سورسز رو بزنی بیشترم بشه. بازم برمیگردم به عصای جادوییم که اینجا بود، گزینه دیاگرام رو بزنم، create a diagram. اول من میزنم ران بشه، عزیزان ببینن شروع میکنه به شکل یک دیاگرام این مراحل رو نشون میده، داریم میبینیم و توضیحش هم میده. میگه تو اگه میخوای این پژوهش رو انجام بدی به این صورت ها تعریف بکنی، گام اول، بعد دیتا کالکشن، داریم میبینیم تا تفسیر نتایج. زیرش هم داره این دیاگرام رو توضیح میده، خیلی خوشگل به ما. این بخش سورسز بود. اما بخش نتورک چیه؟ شبکه های علمی. اینو بزنیم ببینیم این چی کار میکنه. نتیجه میاد درست چیزی شبیه به آنچه در آر یا وایس ویور دیدیم تو کلاس بیبلیومتریک. میاد شبکه‌ای از منابع رو برای من اینجا میکشه، داریم میبینیم. یعنی میگه شما اگر میخواید من رو هر کدوم از اینا برم، ارتباطش با بقیه هم میبینیم مشاهده میشه. مثلا مطالعه هست مال آریا، میگه این مطالعه آریا چه کسانی توی کارشون به این استناد دادن، داریم میبینیم افراد رو، مثلا کوبو یا باز این مطالعه، این یکی و این یکی. چون نمیخوام وارد مباحث بیبلیومتریک بشم، بیبلیومتریک شبکه کو آدرشیپ یعنی کسایی که با هم همکاری داشتن، کسانی که به یک منبع یکسان یا منابع یکسان استناد کردن، کو سایتیشن، مجموعه از شبکه‌های کلمات کلیدی که همزمان رخ داده، کو اکارنس و غیره. اینا خودش بحثای طولانیه، ولی میخوام بگم این شبکه برای شما ترسیم شده از منابعی که به هم مرتبط هستند. اگه تو هر کدوم از این مطالعات هم وارد شیم، تصور بکنید مثلا من میگم این مطالعه برای من جذابه، مطالعه اول، اگر واردش بشم باز اینجا چیزی که مشاهده میشه اینه که منابع و قسمت نتورکس میتونه با محوریت قرار دادن این مطالعه بیاد شبکه این رو برای من رسم بکنه، ترسیمش کرد. الان میگه اینو انتخاب کردی، ولی اگر میخوای بدونی این از چه مطالعاتی استفاده کرده، من برات اینا رو ترسیم کردم، از اینا استفاده کرده. یعنی منابع مشهوریه که توی این منبع 2024 بهش استناد داده شده. قسمت سایتیشن هم اگر برم، با دو قسمت مواجه هستیم، ساپورتینگ و منشنینگ. هر دو به مقالاتی اشاره داره که پیرامون همین مقاله‌ایه که ما الان انتخاب کردیم. این مقاله که ما انتخاب کردیم درباره گام‌های اصلی بیبلیومتریک. ساپورتینگ داره میگه این مقاله ها مثلا اسمشو درست بخونم، کارادور 2024، لی 2024
و ژنگ 2024 میگه اینها هم در مورد همین موضوع کار کردن، یعنی شما رو راهنمایی میکنه برید به سمت مقالاتی که راجع به این موضوع هستن، دقیقاً بحثی که تو این مقاله هست رو این مقاله ها دارن حمایت میکنن. تو قسمت در واقع منشنینگ دقیقاً اشاره به مقالاتی میکنه که این مقاله رو استناد کردن، یعنی اگر تو متن مقاله مثلا اکتاویا یا خدمت شما عرض بکنم المبارک 2024 بریم، میبینیم که به این مقاله بیبلیومتریک انالیسیس استناد کردن. پس هر دو بخش میتونه براتون مفید باشه. بخش اول برای پیدا کردن مقالات هم موضوع که همین موضوع یکسان و همین اسکوپ یکسان رو حمایت کردن. بخش دوم کسانی که مقاله نوشتن، احیانا ممکنه که موضوعشون با این کمی متفاوت باشه، اما به این مقاله در کارشون بنا به یک پاراگراف یا خط یا بخشی که نوشتن استناد کردن. پس فوق العاده میتونه بهتون کمک بکنه. از طرفی هم یه وقت میخواید برید توی متن کامل مقاله، دوباره برمیگردید به قسمت سورس، میبینیم لینک مقاله اینجا موجوده و اگر PDFش در دسترس باشه به صورت اوپن اکسس ما میتونیم روی این لینک کلیک بکنیم و وارد صفحه اصلی مقاله بشیم و متن مقاله رو به صورت کامل ببینیم، مثل این مقاله که مال MDPI این انتشارات هستش. من برمیگردم تو این صفحه. خب اینم باید بهتون بگم که هر کدوم از این مقالات رو به راحتی میتونید وارد زوترو و مندلی بکنید که در کاراتون استفاده بکنید. همچنین اگر نمودار و دیاگرام رو ترسیم کردید از این قسمت میتونید کپیش بکنید، دانلود بکنید و یا حتی باز بکنید در یک صفحه دیگه به صورت فول اسکرین. تغییراتی هم که میخواید میتونید توش بدید و برمیگردم. در مورد این دیاگرام هم باز به همین صورت به راحتی عزیزان میتونن دیاگرام مربوطه رو کلیک بکنن و از اینجا کپی بکنن و یا حتی جنریت مجدد داشته باشن. خب امیدوارم این هوش مصنوعی هم بتونه براتون کاربردی و مفید باشه، تو کاراتون بتونید استفاده بکنید. از همه عزیزان خواهش میکنم که کانال رو حمایت بکنن، لایک فراموش نشه، سابسکرایب حتما باشید عزیزان و دکمه زنگوله رو هم بزنید که ویدیوهای جدید به دستتون برسه. خدا نگهدارتون.